اگه سرامیک‌های کف سرویس‌های بهداشتی نیاز به درزگیری و دوغاب دادن داره، این ویدیو رو با من همراه باش. من حسنم، کانال اسکیل دد رو مشاهده می‌کنید. بعد از شستشو با مواد شوینده، خصوصا با جوهرنمک، درزهای سرامیک‌های کف همونطور که مشاهده می‌کنید شسته میشن و گودی پیدا میشه، شروع می‌کنن به لخ شدن. آب از اون ناحیه ها نفوذ میکنه به پایین و احتمال داره به طبقات پایین هم نم بده، یا نه اینکه اصلا موضوع نم دادن و استحکام هم نیست، ولی دوغاب هایی که اون اطراف هستن کثیف شدن، زرد رنگ شدن. برای اینکه این مشکل ها رو رفع بکنیم بهتره که هر از گاهی که میبینیم مشکل پیش میاد و این درز ها باز شدن، اونها رو با دوغاب پرشون بکنیم. یه روش قدیمی تر اینه که پودر و سیمان سفید رو با هم یه مخلوط بکنیم با آب و اون خمیر رو روی کف کلا بمالیم و بعد از اینکه خشک شد جمعشون بکنیم. ولی چند سالی هست که پودرهای درزگیر اومده به صورت آماده، مثل اینها که اینجا مشاهده میکنید. نانو یه مایه جدا هست، پودرش هم جدا هست، ولی خب وقتی اینها هستن دیگه به راحتی با اینا میتونیم اون مشکل رو رفع بکنیم. با من همراه باشید. محیطی که قراره ترمیم بشه رو کاملا میشوریمش و اجازه میدیم که آبها از داخل اون خشک بشن، جمع بشن. تا حدی نم داشته باشه بهترم هست، ولی داخل خود درزها نباید آب وایساده باشه. اگه قرار سطح کوچیکی رو ترمیم بکنیم مثل این موردی که امروز انجام میدیم، همین دو قلوهای نانو کفایت میکنن که ابزار فروشی ها معمولا اونها رو دارن. ولی وقتی قرار سطح وسیع رو ترمیم بکنیم شاید مقرون به صرفه تر باشه که از پودر سنگ و سیمان سفید استفاده کنیم به جای این پودر. از پودر سنگ و به جای این مایه از سیمان سفید و آب استفاده بکنیم. یه دستکش دستمون میکنیم که اینا ماده های اسیدی هستن، به دستمون آسیبی وارد نشه. یه مقدار از مایه رو داخل یه ظرف یک بار مصرف میریزیم. یه مقدار پودر هم به اون اضافه میکنیم. اونقدر پودر بهش اضافه میکنیم تا این ماده قوام بیاد و به صورت یه خمیر شلدری. اون رو بین درز ها میکشیم. دقت کنید این مواد اگر به همین شکل کاملا صفر بشن پاک کردنشون فوق‌العاده سخته و بعد از نیم ساعت 40 دقیقه بهشون سر میزنیم. اگر این شروع کردن به خشک شدن ما شروع میکنیم اضافاتش رو با یه دستمال خشک پاک کردن، چون اگر خوب صفر بشن پاک کردنشون فوق‌العاده سخته، خصوصا جایی که روی خود سنگ سرویس هست. خب حالا اجازه میدیم اینا خشک بشن و دوباره برمیگردیم ادامه آموزش. خب بعد از یه مدتی که میگذره بسته به دمای هوا، میزان رطوبت محیط، غلظت ماده‌ای که تهیه کردیم شروع میکنه یه قسمت‌هایش به رنگ سفیدتر در میاد و این موقع زمانیه که باید مرحله اول تمیز کردن این دوغاب‌ها رو انجام بدیم. با یه دستمال خشک شروع میکنیم به تمیز کردن. قسمت هایی که ترمیم شدن و پاک شدن به این شکل در اومدن. قسمت هایی که ترمیم نشدن هنوز خالی هست همینطور که مشاهده میکنید. نکته مهم این که رنگ اینا یه مقدار هنوز به رنگ تیره هست. بعد از اینکه کاملا خشک شدن سفید میشن اجازه میدیم اینا کاملا خشک بشن. سعی کنید تیم فاصله از سرویس ها استفاده نشه تا کاملا رنگ اینها سفید برگرده، سفید بشن. ضمن اگر جایی کنارهای سنگا و سطح سرامیکا جای باقی مونده های این دوغابا هستن سعی کنید اونا رو تمیز کنید و اگر حواستون نبود و موندن یک کمی جوهرنمک بزنید. مواظب باشید تو خود درزها جوهرنمک نره، چون جوهرنمک دشمن این دوغاب هست. بعد از 3-4 ساعت دوغاب‌ها یک کمی رنگشون بازتر میشه و به این شکل در میاد. ممنون که همراه هم هستید.